خدمت عرض کنم که مدل جدید میخوام برای شما آموزش بدم که امیدوارم که مورد پسند شما قرار بگیرد. دوستان عزیز اگر چینل ما را سابسکرایب نکردین اول چینل ما را سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید. برای حمایت ما فقط صفحه را لایک کنید. و میخوام آموزش بدم براتون، آموزش جدید و مدل جدید. سیگنالش چینل افغانستان بسیار سیگنالش خوب میشه. امیدوارم که مورد پسند شما قرار بگیره و اینم من اینجا آماده کردم و تا این اندازه رو من رسوندم. اما این مدل نصب میکنیم و تاور اینجوری و بالکل سیده نصب میکنیم اینجوری و حالا برای شما نشان میدم که باید چیکار بکنیم که ما سیگنال داشته باشیم. حالا سیگنال نداشتیم، حالا سیگنال پیدا آماده کرده بودیم که سیگنال پیدا کنم برای شما. و اینم ساتلایت میتر ما هست، یکم صفحش خراب شده و حالا ما سیگنال پیدا کردیم. سیگنال بسیار عالی سیگنال هست اینجا. دو جهتی که دو ما نصب کردیم، اینجوری نصب کردیم. سیگنال ایران حدود مثلا 50 تا 49 سیگنال ایران میتم، تا افغانستان میشه 53. منتها دهی جهت که ما دهی مدل نصب کردیم، دهی مدل جهت افغانستان و ایران و کل شبکه ها در یک اندازه، در مو اندازه که مثلا اونجا سیگنال داره این هم سیگنال میدم. بالکل برای شما اینجوری نشان بدم که سعی کنید مثلا دیش ما هست که ما دیش نصب کردیم خدمتتون و بالکل اینجوری رو بخشیم و این ما نصب کردیم و این دیش نصب کردیم، سیگنالش هم پیدا کردیم. امیدوارم که مورد پسند شما دوستا قرار بگیره و دوستای عزیز دوباره میگم که چینل ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید. برای حمایت از ما فقط صفحه رو لایک کنید. تشکر میکنم از دوستای عزیز. امیدوارم که این ویدیو مورد پسند شما قرار بگیره. من اینا در چینل یوتیوب قرار میدم خدمت دوستای عزیز و کسی که دوستای عزیز هر نوع دیش بخواین ما براش نصب بکنیم من انجام میدم. براش جایی که سیگنال بسیار مشکل است پیدا نمیشه و راه بسته باشم من براش میتونم به این طریق براش میتونم نصب کنم که شبکه افغانستان از هر جهت داشته باشه، از هر طریق داشته باشه. و من دوستای عزیز نمبرهای من در چینل دایر کرده و دوستای محترم، دوستای عزیز و مشتریای عزیز تماس بگیرن، من براشون نصب میکنم. هر رقمی که باشه من چینل افغانستان واسهشون پیدا میکنم، نصب میکنم براشون در هر جهت. از این طریقی که حالا دی طریق نصب کردیم حالا دیشو از این طریق هم میتونم برات پیدا کنم. و راههایی که مثلا جلوش دیوار گرفته است، دیوار هستش نمیتونه چینل ها رو پیدا بکنی، از این طریق من چینل ها رو براشون نصب میکنم، چینل افغانستان و ایران. امیدوارم که مورد پسند شما قرار بگیره. دوستای عزیز بازم تشکر میکنم از شما. حتما ما را حمایت بکنین، چینل ما را لایک بکنین. انشالله دوستای عزیز تا ویدیو بعدی خدا نگهدار شما.